دفتر نقاشیم، ابریه دنیا تاریکه. دیگه وقت اومدن خورشید است، پشت ابر خیلی نزدیکه. درسته اوضاع جهان خیلی پریشونه، ولی بگو به هر کسی اینو نمیدونه. خورشید پشت ابر نمیمونه. اگه یک دل باشیم میاد، اگه واسه خدا پاشیم میاد، اگه بی خیال زرق و برق دنیاشیم میاد. روزای آفتابی دفتر نقاشیم میاد. پاشو یا علی بگو مهمون داریم. پاشو آب و جارو کنیم خونه دل هامونو. باید آماده بشیم ببینیم آقامونو. ناظر است، چشم خداست ما رو میبینه. تو فقط صداش بزن هر جایی که باشی پیشت میشینه. من که دلم قرص خدا خوب اینو میدونه. همین روزاست که برگرده صاحب این خونه. خورشید پشت ابر نمیمونه. اگه لازم باشیم میاد، هممون حاج قاسم باشیم میاد. اگه پای عهدمون باشیم میاد. روزای آفتابی دفتر نقاشیم میاد. اگه یک دل باشیم، پاشو یا علی بگو مهمون داریم. پاشو آب و جارو کنیم خونه دل هامونو. باید آماده بشیم ببینیم آقامونو. پاشو یا علی بگو مهمون داریم. پاشو آب و جارو کنیم خونه دل هامونو. باید آماده بشیم ببینیم آقامونو.